همه دوستایی که اینجا تشریف آوردن سپاسگزار هستیم. ارغنون ساز فلک رهزن اهل هنر است، چون از این قصه ننالیم و چرا نخروشیم. هنرمند بالا مقام استاد علی دریا به بندری شکر با درود و مهر روی زندگی بختیار بود تا اعضای گروه موسیقی راه ابریشم حضور ارزشمند شما را به شهر سمنان پایتخت راه ابریشم ایران درک نموده و از نفس قدسی و اهورایی‌تان بهره‌مند گردد. جمع خونیاگران و مشتاقان به ادب و هنر آرامش جان و درستی تن را از سودای دل برایتان آرزومند است. به افتخار استاد عزیز. بسیار خوشحال هستیم که اینجا در این مکان خود از جمع عزیزا و دوستا و محترمین شخصیت‌های فرهنگی همه میبینیم جای خوشحالی است، ولی میزبان من نیست جناب آقای محمد خاوری صاحب اینا لطف کردن